صندوق حمایت از کودکان سازمان ملل متحد یونیسف هشدار داده است که کمبود امکانات اولیه بهداشتی در افغانستان به ویژه در مناطق روستایی موجب شیوع بیماری‌های قابل پیشگیری و به خطر افتادن سلامتی کودکان شده است. این سازمان میگوید که بیشتر از نیمی از خانواده‌های افغان به خدمات اولیه بهداشتی دسترسی ندارند. یونیسف روز چهارشنبه 13 حمل در گزارش اعلام کرد که 55% از خانواده‌های افغان از امکانات اولیه بهداشتی محرومند. این کمبودها به ویژه در مناطق روستایی منجر به افزایش بیماری‌هایی شده که می‌تواند با اقدامات پیشگیرانه کاهش یابد. در همین راستا این نهاد بین المللی برنامه‌های آگاهی رسانی را در مورد خطرات دفع مدفوع در فضای باز اجرا کرده است. یونیسف اعلام کرده که پس از شرکت مردم روستاها در این برنامه‌ها، بسیاری از آنها اقدام به ساخت توالت در خانه‌های خود کرده اند که می‌تواند گامی مهم در بهبود وضعیت بهداشتی این مناطق باشد. این اداره میگوید که یونیسف و دیگر نهادهای بشردوستانه تلاش دارند تا با ارائه خدمات بهداشتی و افزایش آگاهی عمومی از پیامدهای این بحران بکاهند.